دوستا و قمای گل سلام. یک چند روز پیش یک دنه ویدیو در سوشل میدیا تو کردم. من یزو کست یک دنه پروفسور است که او زن است، پروفسور بوده از افغانستان کسته. و زن بوده دیگه مهاجرت کرده در کانادا آمده به زو کسته در پیشی یکو دنه درخت کسته استادم شه دیگه او منی پیش از درخت کسته مگه تو مثلا در خارج کسته ولی درختا پیسه کسته گرو نکده و همی در کسته بازو شکایت نکی مثلا مو در خارج کسته دیگه اونچ کسته مو سودا دوره جای کار کسته دوره برای زو کسته مو مجبوری گاڑی بخری بازو کسته گاڑی کسته در قرض بخری مطلب کسته درباره مقصد تمام زیگبایی است که درباره مشکلاتی جامعه غرب کسته گپ میزنه یا جامعه خارج کسته گپ میزنه. خب بس ما از خاطر ازو کسته میخوایم یک ریسپانس ویدیو کسته جور کنم برای قوم. البته وجهش از خاطر ازی است که یک کانسپت است که صرف مطلب ما نمیگم که او یک زنم زیالا سوش بلکه از یالا ویدیو کسته در اردوم جور شده شما خبر هستین دیگه یک جنرال کانسپت است درباره خارج که ما دیگه در نظر از ما ماد که ما مطلب ویو از خود خور کسته ما پیش کنم. شاید کسته برای دوستا کسته خاص طور پر برای نوجوان دوستایی که آلریدی در خارج آمدن و خاص طور پر یا اونایی که اسپایرینگ است، اونایی که اونا میخواه باید در خارج کسته برای ازنا کسته شاید کارآمد باشه. یک دو تجربه از خود خور کسته مگم تجربه نه بلکه ما بگم اگر یک ویو است، یک نظریه است، چرا که ویدیوز ما دوباره فکر و نظر است دیگه ما فکر از خود خور پیش کنم حساب کنه یک ریفلکشن از خود خور پیش کنم. خب من ازی کسته ویدیو ما میخوایم دو نظر کسته پیش کنم. یک مردمی که از پاکستان، از افغانستان، از ایران اینا کسته مهاجرت کرده طرف غرب ما، یک ما میخوایم درباره یزو کسته گپ. یک گروه دیگه صرف مردم کسته از این ملکا مهاجرت نمونه مثل ایندیا و آفریقا و افغانستان و پاکستان از اینش مهاجرت کرده نماین دیگه مردم کسته از یوروپ هم شما خبر هستین که مهاجرت کرده ما دیگه ما امی دو مختلف نقطه نظر کسته میخوایم من از ویدیو پیش کنم. شاید بعض دوستار کسته دماغش کسته کلیک کنه یا شاید برای ازنا کسته مفید باشه دیگه. اگر گو کس از یک حساب کنو که نظرش اگر تغییر کرد مطلب چینج کرد بس ما خیال نم که مطلب ویدیو ضایع نشده و شما که گوش تایم شما کسته ضایع نشده. خب اول کسته نقطه نظر زنایی که مردمایی که مطلب از افغانستان، از ایران، از پاکستان، ایندیا از این جگه کسته بال شده ما برای این دوستا کسته ما تر بگم که ما مطلب چطور ویو منم ویو از ما تر است که ما هر وقت چرا که ما خودم از پاکستان بال شدم آدم دیگه وقتی که مطلب شما در اونجا هستین استان کټه شکایت از مو چیز است که هر مونجی سیفتی نداره، سکیوریتی نداره، استان کټه خو حالی وقت که تو میخوای مطلب از اون ملک دزی ملک مایی تو خبر سیفتی داره، سکیوریتی داره مطلب ای لیکن ای بیس نیه. ما یک چیز دیگر هم مگم بیل که اول ما شکایت تر بگم دیوم کسته منچ که است مو از ایژوکیشن سیستم شکایت نیم که یار مو زحمت میکشی خواره میکشی لیکن مور که فیل منه او ایژوکیشن سیستم است. مثلا مو در کالج است، در یونیورسیتی است، شما تمام اکسپریانس از مرشاد شیر کن تو که مور یار اونچ کسته کونا نوتسار کسته پروفسورا کسته میگره یا مثلا هر چیزی کسته پروفسورا ریڈی میڈ مطلب جور تیار کرده در دان استودنتس کسته میده. استودنتس ها کسته چانس نمیده یا موقع نمیده یا تا تربیت چی نمیشه که اونا خودون چی از پشت علم بگشته، خودون چی فکر کنه، خودون چرکی وقتی که تو منی عملی لایف مایی دیگه او کسته تو نمیتونی کونا نوتسار کسته در بنیاد زو کسته تو کار کنی چیزا کنی پیش بوری. تو باید خود تو کسته تلاش کنی، کوشش کنی، علم حاصل کنی و مقصد اسکولینگ و کالج هم است که تو خود استمری است تو کسته یک تجسس پیدا نه یک تو یک هنر میده که تو خود تو نه صرف پیدا کنی تلاش کنی پیدا کنی بلکه خود تو کسته مریض و اضافه هم کنی. خب مقصد یونیورسیتی کالج اینمی است دیگه بیسیکلی او چیزا که تو تور نمیده نه بازم خاطر وقتی که تو در اینجا مایی تو اسکولینگ یا کالج یا یونیورسیتی که تو بری تو یک بهتر کوالیتی ایژوکیشن که تو میلام شه اینی دیم نگبه سیم گبونج که شما اونجا استن مگنیاری خوراکاش کسته ملاوت است و اگر خدا نخواسته تو ناجور شدی در اسپیتال رفتیم که یاری دوایا کسته نقلی است یا دکترا کسته صحیح تربیت نشته، میس دیاگنوز نزیاتی وقت کسته یا سرتیرینه خود تو که اینجا مای
تر خوراک خبره که خوراک کوالیتی است، مدیسن کوالیتی است و دکتر خبر است که تو فالتو دوایا کست نمیده، که د بنیاد دیاگنوستیس کست دیاگنوستیس هم که میشه برای زو کست تو پراپر تستینگ میشه. خلاصه هیلث شی کوالیتی. خب منی اردو ملک است فرق. تعلیم کوالیتی کست. رود اگر تو میگی اینجا تو میگنی رودایشی، الکتریسیتی شی از لحاظ انرژی شما میگن اونجا انرژی کرایسیس است، اینجا انرژی کرایسیس نداره. خوی امن و امان که تو میخوای و اورم کوالیتی دیگه خوب ایرم که باید تو کنی وقتی که هر چیزی که متومنی بلکه ما ایتر بلکه دزی عالم مثال بدم تا که برای دوستا که است آسان تر شونه. نه خبرم شما مطلب از من رسیدین لیکن در عنوان یک مطلب که است تو فر مثال موری از لبی رود که است از بلی گور ریڈی که است یک تیم خوراک میخری باز یک تیم است تو موری د بلی هتل که است میخری باز یک تیم تو موری د 5 استار هتل که است نان خو ارسیش که است قیمتاش خامخا فرق است. خو اینجام کورید پر میشه اونجام کورید پر میشه اونجام کورید پر میشه. خو تو چر زیاد آماده است که مطلب تو زیادتر پیسه که است د هتل بدی یا زیادتر پیسه که است تو د 5 استار رستورانت که است خرج کنی. خو از خاطر چیز از خاطر کوالیتیش است. خو اینجا میاخته که تو مردمان خارج ما اگر تو اینجی که است چیزا کنی کیار د نسبت اونجی که است اینجی اولی گران است، اینجی تو گاڑی گران است، تو مجبوری که است گاڑی بخری، تو که است برایزی که تو کار موری. خو تو وقتی که تو از گرانی شکایت نی خویرن تو سوچ نمونی تو کوالیتی زور که است. بس بریزو کوالیتی یک چیز که تو میگیری چای کوالیتی ایژوکیشن باشه بریزو تو پیکدنی است فریخ نمادنه بازو کوالیتی ایژوکیشن رکسته یا که از ټیکس اگر تو د اسکول لیول است تو باید ټیکس کده هر کار که مونی تو باید تروی ټیکس کٹ کده تور میده و اگر تو میخوای کالج یونیورسیتی لیول بری بس تو باید خود تو پی کنی بازو که است قیمتاش خامخا اکسپنسیو است. همزو خاطر یک لوک مردمای خود این چی که است افورد نمیتونه که کالج بره یا افورد نمیتونه که یونیورسیتی لیول ایژوکیشن که است داشته باشه از خاطر از که اکسپنسیو و از که اکسپنسیو از خاطر از است که کوالیتیش زیاد است و هر چیز که کوالیتیش خوب است برای تو باید هایر پی کنی و برای که تو افورد بتونی هایر پی تو باید برای کار کنی برای باید تلاش کنی دیگه. همزه خاطر نظریه از ما ترسته و مردمایی که اینجا ما اگر اونا میخوایم که ما بهتر زندگی نم بهتر زندگی مطلب چی است که تو سکیوریتی داره، سیفتی سکیوریتی داره. تو خانه تو چهار دیوالی نداره ولی خانه خو دیوالاش مجبور نی که تو شیشه دی یا فر مثال تو کسته خارتار دی تو لازمی نیست که تو چوکیدار بگیری لیکن برای زو سیفتی سکیوریتی خودش پلیسینگ سیستم که است یا فایر بریگید که است برای زو تو باید ټیکس پی کنی برای تو باید زحمت بکشی برای تو باید زیاد کار کنی تو بتونی افورد کنی که مطلب و چیزاره دیگه. بله رود سیستم شه مطلب ما گفتم برای مثلا گاربیج سیستم کلکشن که تو میگی یار اینجا جراثیم نی میلگی نی یا ناجوری است خب برای مینتیننس از اون تو باید نه صرف تو ټیکس بدی بلکه تو خودم تلاش کنی تو هم خانه از خود خورم یا چیزی خورم تو مینتین کدو کسته میخوای. به هر حال ساده گبینی است که برای تو که اونایی که در خارج مایه بریزی نمایی که تو اینچ که است لیزی لایف داشته باشی سست والا لایف داشته باشی بس چل پس کی خواو کنو تو از تو که است فری منی ملاوش نه فری پیسه ملاوش نه تو بریزی مایی که تو یک بهتر تعلیم بهتر که است زندگی داشته باشی منی بهتر زندگی تو سیفتی باشه بهتر غرضات داشته باشی بهتر پارک و چیزا داشته باشی برای تفریح و برای اکسرسایز و برای صحت روحی و برای صحت جسمانی کسته تو اگر خدا نخواسته ناجوشتی بهتر مدیکل چیزا کسته تو داشته باشی. خب تمام از نه کسته کاست میخواه اینی کسته برای بهتر زندگی یا خب مردم برای بهتر زندگی کدومه و برای تمام از نه تو باید کار کنی باید تو تلاش کنی باید که است بریز نه که است تو تاکه تو هیچ چیزار تو افورد بهتنی بریزی که است تو زحمت بکشی دیگه. او دوستایی که اونایی که ما مثلا که است ما توقع نمیکنیم که مثلا یک دانه پروفسور برای عام مردم مثلا یک دانه ویدیو جور کنه بگه یار ای تو کو بده اینچ که است مود خارج بله شاخهای درخت که است پیسه که است کشت نمیشه خو معلوم دار که است کشت نمیشه دیگه. تو باید که است از پروفسور در نظر از ما باید تبلیغی باشه که یار این شمور نو موقع ملام شه هر چیز که است بهتر کوالیتی ایژوکیشن شمور ملام شه شمور موقع ملام شه که شما بهتر آدما جورشین بهتر شخصیت جورشین بهتر پروفشنل آدما جورشین شمور بهتر مواقع برای زندگی کدو کسته ملام شه
شما رنج ملام شک شما هیلدی تر لایف داشته باشین. مزید کوشش کنید. اگر شما رنج پارک است مطلب نیست که تو اینجا لیزی خواهش نه، مطلب چیز ور واک ور دیگه تو چانس ملام شکی اکسرسایز کنی، واک کنی، خوراک خور کسته تو بهتر مینتین کنی، بهتر تعلیم حاصل کنی، بهتر زندگی کنی، بهتر خانواده جور کنی. ما تمام مقصد از این ریپیت هسته که اینجی بار که تو مای برای خارج بریزی نمایی که تو اینجی کسته سستی کنی، لیزی کنی، بلکه بریزی مای تو یک بهتر زندگی دن. برای بهتر زندگی که دو باید تو تلاش میخوای، کار کنی، کوشش کنی و اینجی کسته تو رو چیزا چانس ملام شه. تو دا اونجی تو شکایت نکی یار مور کسته برابر تمامی برابر مواقع ملاونم شه. اینجی کسته نجات پرستی است، فر مثال یا اینج کسته ذات و برادری کسته میچله یا اینج رشوت میچله. خو اینج او چیزا نمیچله. اینج تو برابر موقع ملام شه. تو هر کالج بخوای، هر یونیورسیتی بری، اگر تو ایڈمیشن ریکوایرمنٹ کسته پورا کنی یا فر مثال گو کامپیتیتیو پروگرام است تو پری ریکویزیت ازور اگر تو مکمل کنی خون تو ایڈمیشن تو میشه دیگه. تو رفته میتنی بوری منیزو کسته من ایژوکیشن ها بریزو کسته پیکدو میخواه، بریزو خاندو میخواه، زحمت میخواه، لیکن تو کسته ات د اند تو کسته ریوارد شم کسته تو بهتر کسته منیزو ملام شه. خب مطلب یک ای پرسپکتیو است که مطلب برای مردم از موست که مو از اون ملک آمای، لیکن علاوه از یک بلوک مردم است که اونا کسته از ایتالیا ما، از جرمنی ما، از نروژ ما، فر مثال از انگلند ما مردمایی که از اونجا است، از فرانس ما یا از روس ما مردم، از اوکراین ما مردم، از اون ملکا کسته ما دمنی امریکا و ملکا خوی مردم کسته برای چیز ما دیگه. یک بلوک مردم از خاطر از ما که تو وقتی در زوم ملک هستی خود تو خبر است که اگر تو در یک ملک کونه باشندش هستی با کلتون ششته، با بیتون ششته، تو خودتون ششته، شما کسته یک سوشل نتورک دارین. در اون چی کسته یک کلچر سیت اپ است یا مثلا یک کلچر حساب کنو که سیتینگ است یا مثلا کسته یک نظام زندگی که اونجا است. اون نظام زندگی بعض اوقات مردم کسته منیزو استک میشه، اونا کسته پیش رفتن نمیتونه. یعنی اون نظام زندگی یا او چیزا که تو برای خود که تو جور کرده اون طور نمیله که تو پیش بری، تو در یک لیول کسته تو استک نه. بس مردم میخوای که یار اونا کسته بخوای یک نو لایف داشته باشه، بالکل قد یک نو نام، قد یک نو علاقه، نو بیگنینگ حساب کنو من زندگی. یعنی از صفر کسته میخوای شروع کنه. بس برای زو کسته امریکا و ملکا کسته بهترین چانس است. از خاطر زو بهترین چانس وقتی که تو اونجا مای دیگه او سوشل سیتینگ نه، دیگه نه وندوالا است، نه قوم و نه دوست است. دیگه تو اونجا باید کسته نو دوست جور کنی، نو قوم جور کنی. دیگه کسته تو رو او ایژوکیشن سیستم تو که تو اونجا است و شاید یک گلوک چیزایی زو کسته تو رو دکار نه. تو باید اینجا سر نو ایژوکیشن سیستم شروع کنی. تو رو زبان تو باید سر نو زبان کنی، اسکیلز خود تو بالکل نو دیولپ کنی. تمام از نار کسته او انسانا برای چالش تو غنمونه، اونا کسته ازیل تو غنمونه که یار ما تمام از این چیزار ما باید سر نو شروع کن. او دنوان چالش کسته تو غنمونه، دنوان ازی تو غنمونه که یار اینا دم راز مری کاوت اینا مشکل ما برای اونا بلکه ایر تزیلی است اون که یار اینا نو اپورتونیتی است، نو موقع است. مر موقع میشه که ما اینجی برای خود یک نو زندگی جور کنم، یک نو نام جور کنم، برای خود کسته یک نو شخصیت کسته جور کنم. ما یک دنه از پروفسوری یک مطلب یک ساینتیست حساب کنو در ساده زبان بگم دیگه الو کسته گفت یار ما هر 5 سال کسته موضوع خود بدلیم. شاید مثال مازی پیشم کسته گفتم. خب وجه موضوع چیز است که تو هر وقتی که تو من یک فیلد است نه، تو یک چند سال که تو تیر کردی تو کمفورتیبل میشی. وقتی که تو انسان من یک فیلد من یک چیزا که کمفورتیبل شد چرا کارش ریپیتیتیو است، گروت انسان که است سلوم شه باز یک استپ لیول میرسه که تو قز ماهر میشی یا قز کمفورتیبل میشی، من یزو که تو استگننت میشی دیگه، تو که گرو نمیتونی. و مزه خاطر ما هر 5 سال بعد یا هر 10 سال بعد ما که بالکل ټوټلی نو ټاپک میگیرم، نو سبجیکت ایریا میگیرم. بس خاطر زو که عمر چیلنج نه ما قد نو ایدیاز کنفرنت نو ایدیاز روی دروی میشم. بس برای زو که ما او بیتن منیزی نو ایریا ریسرچ کنم یا چیزا کنم دیگه ما مجبورم نو سیت اسکیلز یاد بگیرم. معلوم داره که مطلب هر فیلد کست از خود یک سیت اکسپریمنت میخواه، یک خو اکسپریمنت از خود اسکیلز میخواه
تولز درکی، تولزات تو باید یاد بگیری، کانسپت درکی، کانسپت ها تو باید خبر شنی، لاز و پرینسپلز درکی تو باید کسته برای ازنا بخانی خبر شنی. فول توتالی نو چیزا کسته تو بزوم که ما کسته ایمار مجبور نکی ما کسته نو چیزا بیاد بگیرم، نو چیزا کسته چیزا کنم بازیش کارم شو. خو نو کانسپت کونه کانسپت ها که تو داشتی، نو کونه چیزا که داشتی اونا فالتو نمیشه، اونا تو نمیتونی یار ما قصالا زدم دنج رسنده اونا کستانش فالتوش اونا فالتو نمیشه، بلکه این چیکار میشه که نو کانسپت قد کونه فیلد تو اینا کست مرج میشه توتالی تو میتونی قد یک نو پرسپکتیو تو کنی و آدمایی که منیز فیلد است اونا میتونن چه زار ندیده باشه دیگه. او تو چیز کار میکنه که تو موقع میلام شه که تو نه صرف قد یک نو پرسپکتیو قد یک نو چیز تو کنی، ام کونه فیلد خوره ام نو فیلد خوره کسته دیگه. او کسته تو موقع میلام شه که تو بالکل یک نو شخصیت جور کنی برای خود، یک نو آیدنتیتی برای خود جور کنی، یک نو زندگی کسته برای خود کسته جور کنی، یک نو نگاه، یک نو ورلد ویو کسته برای خود جور کنی دیگه. هم خاطر ما نارملی کسته ما کوشش کنم که مردم را ریسپاند نکنم، لیکن ما در چرکی یک نقطه نگاه است، یک فکر است برای اینکه ما دنیا رو تو دیزی موضوع کسته یا زی مناسبت یا زی ویدیو کسته ما خارج رو کسته ما تو منی دیگه. نقطه نیاز بسیار امپورتنت است که مطلب تو از کدام نیاز کسته تو منی. اگر توی را تو منی که یار ما در خارج ما در مر کوالیتی لایف و کوالیتی چیزا کسته مر ملام شه که ما لایف از ما کسته بهتر زندگی کنم، خب بس آن خارج برای از تو کسته ارزش داره که قد از این نقطه نگاه تو منی یا ایر تو منی که یار ما بالکل یک نو استارت، یک نو زندگی، یک نو چیز، یک چیزی که ما بله یه تر بگم فر مثال تو یک ملک کسته اگر باکل تونجی بوده بابی تونجی بوده خود تو یک سوشل حساب کنو کیپیٹل کی تو داری خالی مطلب خالی پیسہ کیپیٹل ہونی ہے نا فرنسال یا خالی ایسٹ کیپیٹل نہیں ہستا یا صرف نالج کسته کیپیٹل نہیں ہستا چیزم کسته کیپیٹل ہستا سوشل ریلیشن شپ کی تو داری یا بانڈنگ داری یا شناختگی کی تو داری دوستیای کی تو داری کنیکشنز کی تو داری خو اینا تمام برای کامیابی یک انسان کسته اثر انداز میشه تمام از چیزا کسته برای اینکه تو مواقع ملاوشنه چانس ملاوشنه دروازه برای تو واسنه تمام از سوشل کیپیٹل بسیار کلان رول دانه دیگه. یک سوشل کیپیٹل کی باکل تو مریضو رول چی بوده شناختگی بابی تو بوده از خود تو بوده یا سه جنریشن مردم کسته داشتن بعضی اوقات الله از قدم زیاد دیگه. تو اگر در یک نو مایی تو تمام از زیرو میشه تو کی د اینج مایی او چیز یک جنریشن کی یک سوشل کیپیٹل کی ده 80 سال فر مثال لگیده که تو جور کنی مثلا تو د ایرس گرفته تور کسته د منی چند سال کسته جور کدنی هسته خوی خود چالنجینگ دیگه برای تو باید موقع زیاد زحمت بکشی موقع زیاد تو باید کسته تلاش کنی دیگه. یک لنگویجی که فر مثال کسته تو از ریزگی گرفته برای تو کسته سالا گرفته تو منی چند سال تو باید اینجی اڈاپٹ کنی یا فر مثال کسته یک سیٹ اسکلز و نالجی که تو 20 سال زده برای تو بیلد کنی تو دین بانی منی چند سال کسته تو باید کسته سنو بیلد کنی جور کنی خود تمام از دورانیه که تو شورت میشه برای تو امو قصدور باید چیکار کنی تو باید دیسپلین امو قضیات تو باید دیسپلین شنی امو قصد باید ارگنایز شنی امو قصد باید کسته زیادتر خواری و زحمت بکشی لیکن ریوارد شم خوب از امو قصد کٹا است امو تا که ما گفتم ریوارد شم کسته در صورت ازی است که بالکل تو یک نو شخصیت جورنی شخصیت تم خوب قصد گرو منه زندگی تم خوب تر گرو منه. پس خارج مادو کسته اگر او آدمایی که مطلب مایوسی پیلاونه که مگه یار اینج که مادن بلی شخلای درخت کسته پیسه گرو نمونه و اینج باید شما کسته زحمت بکشین خواری بکشین یعنی در دیگه زبان کسته خواری و زحمت یعنی نگاتیو لحاظ کسته اینا کسته در تو بس ما میگم نه اگر تو نقطه لحاظ است تو کسته نگاتیو باشه تو در ملکی باشه در هر جای دنیا باشه هر جنگا اپورتونیتی برای تو باشه نقطه نهایت تو اگر نگاتیو شد تو نمیتونی از منیزو کسته یک کوالیتی لایف جور کنی یا فر مثال نمیتونی از منیزو کسته تو بینیفیت بگیری یا شخصیت تو گرو کنی یا خود تو گرو کنی یا فیملی تو قد تو یک جای گرو کنی. لیکن اگر تو امیر تو پازیتیو سایت کسته تو منی نقطه نیاز داره تو هر جای باشی تو کامیاب هستی و خاص طور اگر تو در خارج هستی که اپورتونیتیز زیاد هستن اگر تو بریزو خود تیاری کنی چالنجز زیاد هستن چانس ازی که تو گرو کنی ریزوم کسته زیاد است. خب دوستا بخشش باشه کم تایم شما زیاد گرفتم لیکن در نظر ما اگر ما همی پیغام خور رسنده باشم که بشک اینجی پیسه کسته گرو نمونه دبلی شخلای درخت لیکن تو میتونی چالنجز بشک چالنجز است لیکن بلی شاخهای درخت از اینجی و چالنجز که گرو منه تو نو اپورتونیتیز که میده تو شخصیت تو گرو منه
دیگه و آخری مقصد پیسه هم خواهی است نه که تو یک بهتر زندگی داشته باشی، شخصیت تو گرو کنه، خود یک بهتر انسان جور شونی. خب او کسته بعض اوقات مردم پیسه هم در هیچ زار کسته نمیتونه قچ کنه، بس اگر تو هیچ زار در مقابل شمونی خب از پیسه کدام مور ویلیبل است و اگر تو شخصیت کامیاب شخص معلوم داره پیسه شر فالو مونه. خب دوستا کسته تشکر، شاو شما کسته خوش.